سلام. سلام. هفته ای پیش نیومدی اردو، خیلی خوش گذشت. آره نشد بیام، میدونی که آخر هفته ها کار میکنم. هر وقت بهت میگم بیا بریم بیرون همش میگی سر کارم. چی کار کنم، مجبورم دیگه. تدریس میکنی؟ دیگه چی کار کنم، 3-4 نفرن، باید بیشترشون کنم. از آگهیت به منم بده، تو کلوپمون میزنم به دیوار، شاید مشتری پیدا کردی. دانشجو. باشه همون دانشجو. ساعتی چند لیر میگیری؟ 25 تا. چی میگی؟ 25 تا؟ آره. خیلی کمه، به نظرم حداقل باید 300 تا بگیری. چی میگی بابا؟ باید قیمتتو ببری بالاتر که فکر کنن با بقیه فرق میکنی. اینو تو درس اقتصاد خوندی. ولی کار درست نیست. اگه قرار من تو کلوپمون تبلیغتو بکنم باید اینقدر پول بگیری. وضع مالی کسایی که اونجا میان خیلی خوبه، میتونن راحت این پولو بهت بدن، امتحان کن. ولی من نمیتونم بیشتر از حقم بگیرم، آخه منصفانه نیست. وای گونه، یکم فکر کن، تو مگه نمیخوای پول در بیاری؟ خب معلومه که میخوام، اما پس نباید منصف باشی. اینم یه درس از سینانه را. میونت با ورزش چطوره؟ متاسفانه به جز پیاده روی ورزش دیگه ای نمی کنم. چطور مگه؟ اگه بخوای میتونم تو کلوپمون واسط کار جور کنم. آخه من تو زمین گلف چی کار میتونم بکنم؟ میتونی وردست بشی. چی میشم؟ از انعام و پول خوبی گیرت میاد، دارم جدی میگم. در ضمن آدمای مهم ها از نزدیک میشناسی، خیلی از حرفای کاریشون رو موقع بازی میزنن. هم تجربه کاری به دست میاری، هم پول در میاری. جدی میگم گونه، بعد یه مدت باهاشون صمیمی میشی. فکر کنم واسه دانشجویی مثل تو موقعیت خوبی باشه. راستش فکر بدی نیست. بی خودی رو حساب باز نکردم، آیندت روشنه. پس بعد از کلاس با هم میریم کلوب، باشه؟ بابام هم اونجاست، با اونم آشنا میشی. باشه، بریم که کم مونده کلاس شروع شه. بری. پیگیر پروندهتون هستیم، هر کاری رو که قانون حکم میکنه انجام میدیم. خیلی ممنونم جناب. خواهش میکنم. روز بخیر. روزتون بخیر. چکار کردیم؟ از مهد کودک دورشون کردیم، شرمی خانوم هم همونطور که گفتیم منتقل کردیم، بچه بردنشون محل جدید. خوبه، مسئله هستی قبره، هرچه زودتر باز خارج کنیم. چشم، حلش میکنم، نگران نباشین. چی شد؟ هیچی، دارن پیگیری میکنن، باید یکم عددش کنی. یعنی دیگه لازم نیست من چیزی بگم؟ بی خودی اون حرفایی که گفتی باید حفظ کنم و حفظ کردم. خب یکم از مغزت کار کشیدی.
جلت رو نگاه کن. اونا کی هن؟ آدم های اون یارو بکری هن؟ آره آدم های کوزه هن. یاره بیا اینجا. این یارو چه مرگشه؟ داره بازی در میاره. فکر کنم رکب خوردیم بچه ها. نیستش دیگه، نیست. موبایلش خاموشه، هرچی میگیرم جواب نمیده. سلام، کجا بودین شما؟ ببخشید اما سامی دیر کردن. کوزهی کجاست؟ کوزهی مگه خارج از شهر نیست؟ علی تا دهنمو وانه کردم راستشو بهم بگو. زینب کجاست؟ رسوندم سر کار. چه خبر شده؟ پلیس اومده بودن کوزهیو میخواستن ببرن کلانتری. چرا؟ علی نذا هرسمو سرتو خالی کنم، کجاست اون پسر الدنگ؟ به جون خودم نمیدونم عمو سامی، مگه خارج از شهر نرفته واسه کار ما کارام؟ مرد شور خودش و کارشو ببرم با هم. کوزه دیشب اینجا بود. نه بابا، واسه بزرگ کردن عکس تو گوشیش رفته پیش حسین آقا. نباید خودم قاطی این کار میکردم، عقل ندارم. کدوم عکس؟ من که چیزی نمیفهمم. علی ما رو خر نکن، هفته پیش پسره رفته خونه فرهاد. فرهاد از کوزهی به خاطر تجاوز به حریم شخصی شکایت کرده. کوزهی هفته پیش اینجا نبود که. مثلا چند روز دیگه مراسم افتتاحیه داریم، اون وقت پسره به جای کمک کردم ول کرده رفته جای دیگه. اگه این دفعه مراسم به خاطر این پسره بخواد به هم بخوره، خودم حسابشو میرسم. تا کی میخواد به کارش ادامه بده؟ کی میخواد آدم شه؟ وایسی من یه زنگ بزنم. جواب نمیده پسرم، جواب نمیده، موبایلش خاموشه. لابد سر کار خاله هندان، به خاطر اون گوشیشو خاموش کرده. این دفعه موبایلش خاموش باشه میدونم چی کارش کنم. بس عمو سامی، به خدا برادرم دنبال کار و کاسبیشه. اون فرهاد باز میخواد بچه رو بندازه تو درد سر. امروزم چند مونده بود دستش رو کنه. پس معلوم شد با هم بودین. خجالت نمیکشی دروغ میگی؟ عمو سامی تو رو خدا به کوزه اعتماد کن، خواهش میکنم. به چه شما اعتماد کنم؟ آدمای دروغگو. خواهش میکنم
واسه یه بارم شده اعتماد کن. کوزه داره تلاششو میکنه از دست فرهاد نجات پیدا کنه. بالاخره نجات پیدا میکنه، خودت هم میبینی. ولی تو رو خدا تا افتتاحیه کارش نداشته باشی. خودش میدونه چی کار کنه. یه مدت قراره پیداش نشه. شما هم دنبالش نگردی. ذهنشو درگیر نکنی، خواهش میکنم. نمیخوام ذهنشو درگیر کنم. میخوام بکشمش راحتش کنم. عمو سامی خواهش کردم ها. زینبم با شما بود؟ زینب سر کار حسین آقا. نگران نباش، حالش خوبه. پسرای خر. سلام آقا. خوش اومدی. لطفاً سه تا پیراشکی به من بدید. الان. خیلی خوب، منم دیگه میرم. روزتون بخیر. ممنون، به سلامت. پسرم. من مگه نگفتم پای پلیس و نیار وسط؟ گفتم یا نگفتم بگو. حرف بزرگتر رو گوش نکنی عاقبتت همه میشه، سر خودت میاد. داش بکری، من از کارهایی که قراره بکنه میترسم، یعنی یه طوری باید مانعش میشدم. چی کار میکردم آخه؟ شما بگین، چاره این نداشتم دیگه. پلیس تنها چاره ای بودش که باید انجام میدادم. پسرم، تو به خونه یارو که با دعوتنامه نرفتی، این دزد رفتی تو خونه، بی خود خودتو مجرم کردی. خب معلوم بود اونم سوء استفاده میکرد، معلوم بود میره شکایت میکنه. چیزی نمونده بود امروز شرمین کفلو رو پیدا کنم. بینمون فقط یه در بود. آخ پسر، فرصت نشد اون در رو وا کنم. داداش میدونی اگه زینب پیشم نبود باشون درگیر میشدم. واسه این که به اون آسیبی نرسه مجبور شدم فلنگو ببندم. از طرفی هم اون بچه ها بودن، نخواستم خدایی نکرده اتفاقی براشون بیفته، یعنی بترسونمشون. مهد کودک و پناهگاه کرده بودن، بچه ها هم سپر قرار داده بودن. داداش چیزی نمونده بود، یعنی اگه میشد الان گوشه زندان بود، ولی نتونستم. قسمت نبوده پسرم، نمیخواد عجله کنی، هرسم نخور. تو یکم دیر میای سر عقل، ولی اول باید سرت به سنگ بخوره. اولین چیزی که باید یاد بگیری میدونی چیه؟ وقتی قدم میذاری سه قدم بعدیت هم باید ببینی. آقا بچه ها رد فرهاد گم کردن. احمقای بیورزه. شرمین کفلو رو پیدا کردن؟ پشت اون پردهه یه دری بود. بله بوده، ولی بچه ها رفتن اونجا دیدن اتاقو خالی کردن. الانم عکساشو فرستادن، ببینین اگه میخواین. بده ببینم. مهد کودکم خالی کردن، زنه رو فراری دادن. معلومه میبرن، نمیذارن که اونجا بمونه، جاش لو رفته. خب خونشونم که میدونی، اونجا هم که نمیره. چیکار کنیم حالا داداش؟ چطوری زنه رو پیدا کنم؟ یکم وایسا، بالاخره یه کارش میکنیم، پیداش میشه، مطمئنم. ای بابا. خوش اومدین آقا. ممنون. تو برو تو، هر اتاقی که دوست داشتی بردار، من یه دوری میزنم و میام. بفرمایین، از این طرف. آقا
بفرمایید. آقا فرهاد خیلی معذرت میخوام، نمیدونم منو از کجا شناختن، قبلش اصلا متوجه نشدم دارن تعقیبم میکنن، قسم میخورم. اشکالی نداره، اشتباه من بود. چرا از بچه ها منو جدا کردی؟ باید میکردم. کی اومده بود امروز اونجا؟ اسممو صدا میزد، خودم شنیدم داشت بلند اسممو صدا میزد. واسه چی اومده بود؟ کی بود؟ نکنه پلیس بود؟ اومده بود منو نجات بده نه؟ هنوزم امیدی واسه نجاتت داری؟ آره امیدوار باش. از قدیم گفتن شطور در خواب بیند پنبه دانه. چرا خوب منو نمیکشی؟ بس نبود این بله ها؟ چرا داری زجرم میدی ها؟ درسته دارم زجرت میدم، ولی به نظرت پرسیدنش چرا اشتباه نیست؟ تو لیاقتت از این بیشتر نیست، لیاقتت همین زندگیه. اگه اندازه یه تنفر منو بهت بدونی، واسه این زندگیت هم شکر میکردی. قرصشو دادی؟ بله آقا، تا رسیدم دارو و غذاشو دادم خورد. کجا؟ آقای محترم صبر کنید. تو کدوم اتاقه؟ صبر کنید، نمیتونیم برین داخلش. خودتو بپوشو. خیلی ببخشیم بنوس خانم. ما رو تنها بذارین. تو دیوونه شدی؟ معلومه داری چی کار میکنی؟ منم همین سوالو از تو دارم. نداری آبروی منو ببری باریش. تعریف کن ببینم هدفت چیه. چی داری میگی؟ چرت و پرت نگو. چون فهمیدی تو روزنامه عکس با بوراک در میاد اومدی، مثلا خواستی وجهتو حفظ بکنی نه؟ ولی نگو که نقشه هایی تو سرته. دوست ندارم به مزخرفاتت گوش بدم، از اینجا برو بیرون. واسه انتقام از من داری بهش کمک میکنی، ولی این واسه خیلی گرون تموم میشه. برای اینکه دور و برم باشی بهانه دیگه پیدا نکردی؟ میخوای با این حرفای مزخرف منو ببینی؟ تو خیلی وقته که باسم مردی، ولی معلومه که تو هنوز نتونستی منو فراموش بکنی. دیگه نمیخوام قیافتو ببینم، از اینجا گم شو بیرون. گفتم گم شو برو بیرون، نذار اینجا آبرو ریزی کنم. باراک باید از اینجا بره، مجبوره که بره، موندنش به ضرر جفتتون میشه. برو اینو بهش بگو. دستگاه تلفن مشترک مورد نظر الانم گوشیشو خاموش کرده. روشن میکنه، جوابتو میده، نگران نباش. میدونم از دستم خیلی ناراحته، دیگه منو نمیبخشه. بانو بزرگش نکن، چون یه بار حرفتون شده قرار نیست که همه چیز بینتون تموم بشه. اصلا نمیدونم چطوری اون حرف از دهنم پرید، همه چیو تموم میکنه، از دست میدمش. به این راحتی مگه همه چیز تموم میشه؟ مزخرف نگو گنه.
گنه اونقدر بچه نیست که سر این حرف تموم کنه. چند سال هم دیگر رو میشناسین غیر از رابطتون و اینکه نامزد باشین دوستایی خوبی با هم دیگه بودین، همه چیز به این راحتی ها تموم نمیشه. بالاخره عصبانیتش میخوابه. حرفاتونو میزنین، عذرخواهی میکنین و قبول میکنه. عجله نکن، نگران نباش، راحتش بذار، یکم بهش زمان بده تا آروم بشه. اگه عروسیمون کنسل بشه بدبخت میشم، میشم سوژه ی عالم و آدم، دیگه نمیتونم زندگی کنم. عروسیتون سر جاش، دخترم، نگران نباش. برو دست صورتتو بشور و به خودت بیا. اگر من میگم همه چیز درست میشه، یعنی درست میشه. قضیه براکم حل میشه و هیچ مشکلی پیش نمیاد، مطمئن باش. بانو لجبازی نکن، برو. ببین این رنگ خیلی بهت میاد. نمیدونم والا، انگار یکم جوونانه است. نه مگه تو مسنی آخه؟ ببین چینچینی هم هست، ولی این مدل به تو نمیاد. به نظرم تو یه چیز یه طرفه بپوشی خوبه، واسه پایینش هم یه طرف بلند باشه یه طرف کوتاه، خیلی تک میشه. والا راستشو بخوای خودم هم میخوام خیلی تک باشم اون روز، یعنی بالاخره من صاحب مجلسم دیگه، یعنی عروسی پسرمه. خب چی بزرگتر از این؟ خوب میشد اگه میفهمیدم ابرو خانم میخواد چه رنگی بپوشه، یعنی جفتمون یه رنگ نباشیم. نه عزیزم، رنگ و مدل مهم نیست، که مهم اینه که رو تنت چجوری وایسه. ببین با یه همچین چیزی به نظرم خیلی شیک میشی، موهات هم جمع میکنیم اینجوری، ولی نه خیلی ساده، یه ذره شلوغ باشه. وسط موهات هم چند تا گل از رنگ لباست میذارم برات، خیلی خوب میشه. نظر چیه موهامو کوتاه کنم؟ مثل ابرو خانم کوتاه و صاف. بعدم یکم رنگ موهامم شبیه اون کنم ها؟ آش سامی، 5 دقیقه ممون نمیده. حالا حول نشه دیگه. جواب ندم میکشد هم، به خاطر کارای کوزش صدای تلفن یا در که میاد میخوام سکته کنم. ایشالله سامی خبر خوب میخواد بده. ابرو سینا نره. یعنی چرا زنگ زده؟ جواب بدی میفهمی عزیزم، من چه میدونم. الو سلام هندال خانم. دل به دل راه داره به خدا، منم الان داشتم به شما فکر میکردم، گفتم زنگ بزنم حالتونو بپرسم، اما شما دیگه زنگ زدین. حالتون خوبه که؟ خدا رو شکر. شما چطورین؟ ما هم خوبیم، میدونید که درگیر تدارکات عروسی هستیم. کمکی از دست من برمیاد؟ یعنی راستش همش به گنه‌ای میگم، اما خب اونم همش میگه نه. منم دوست دارم وظایفمو به جا بیارم. ببینید جون هر کیو که دوست دارین لطفاً بهم بگین، از خدامه بتونم کمکی بکنم. نه نه من زنگ زدم فقط حالتونو بپرسم، کاری نمونده. گنه‌ای راست میگه، همه کار خودش انجام شده. اگه پیشتونه خب میتونید ازش بپرسید. آی ابرو خانم، مگه میشه گنه یا پیدا کرد؟ آخه اونم برای کارای عروسی همش تو بودو بودوه. والا چند روز روی بچه‌مو ندیدم. خب عزیزم فردا میبینمت. چی کار میکنی بانو؟ میدونی دیشب تو رو تو خواب دیدم. فکر میکنم هنوزم خوابی، برو دیگه به کارات برس.
خوابمو خیلی دوست داشتم. خدافظ. خیلی خوب، خدافظ. الو، آقای باریش هنوز نیومدن؟ خب زنگم نزدن که کجا موندن؟ آخه آقای جان دنبالشونن. باشه، خیلی ممنون، خسته نباشید. الو، چطوری جمره؟ خوبم، تو چی؟ من خیلی خوب نیستم. یه سوالی داشتم ازت. تو فکر میکنی من تو زندگیم فقط پول برام مهم بوده؟ این دیگه چه سوالی ها؟ لطفاً بگو. من به جز پول به چیز دیگه ای فکر نمیکنم. چه میدونم والا، خب پول برای تو یه جورایی... حالا چی شده که یهویی از این سوالا میپرسی؟ یعنی پول همه ی زندگیمه؟ یعنی واسه یه پول همه چیز رو زیر پا میذارم؟ یعنی اینقدر آدم عوضیم؟ گنه نکنه مستی ها؟ نه، هنوز نیستم. تو هیچ وقت دروغ نمیگی، لطفا به هم بگو. چی شده آخه؟ خوبی؟ من کسی رو ندارم که باش حرف بزنم. با کسی نمیتونم درد و دل کنم. حتی یه دوست ندارم که حرفامو گوش کنه. ندارم دیگه، هیچ کسو ندارم، خودت هم میدونی. ولی نگو که خودت خواستی اینطوری شه، چون نمیخوام اینو بشنوم. حالا تو رو خدا بهم بگو، من آدم پستیم. خب میدونی خیلی وقتا منم از این فکر را میکردم، ولی یه زمانی من تو رو دوست داشتم. یعنی معلومه که آدم پستی نبودی. منظورم اینه که یه مزیت هایی داشتی که منم دوستت داشتم. یعنی اون موقع ها با الانم فرق میکردم؟ شاید همیشه همین بودی ولی روی واقعی تو نشون نمیدادی. شایدم من اون روی تو رو نمیدیدم. شرایط که عوض شد، خودت هم عوض شدی. یعنی شرایطت عوض شده؟ نمیدونم گونه این حرفا چیه میزنی. بگو. ببین، به خاطر این که آرومت کنم نمیخوام بهت دروغ بگم، تو آدم صادقی نیستی. طبیعیه که هیچ کس هم دور برت نباشه. چون هیچ کی نخواست منو درک کنه، منم تنها بودم. با بانو حرفتون شده؟ نه، چیزی نشده. همینطوری داشتم به کارام فکر میکردم. کجایی الان؟ بیرونم، اومدم یکم هوا بخورم. گونه واقعا خوبی؟ چی شده؟ چرا اینقدر احساساتی شدی؟ خوبم خوبم، مگه باید چیزی بشه؟ یهو احساساتی شدم. جمره مرسی که به حرفم گوش دادی. میبینمت. ممنون، خیلی لطف کردین ابرو خانم، واقعا ازتون ممنونم. خواهش میکنم، روزتون بخیر. به آقای سامی هم خیلی سلام برسونید.
چشم به روی چشم. روز شما بخیر. خسته نباشین. آی عجب زنیه ها، چقدر با شعور و با درک. زنگ زده بود حالمو بپرسه، خجالتم داد خیلی. یعنی منم میخوام تون تون بهش زنگ بزنم حالشو بپرسم، اما گونه اجازه نمیده. آ چرا؟ چرا نزنی؟ گفت تدارکات عروسی تموم شده. واقعا آفرین دارم. نذاشتن ما دست به چیزی بزنیم، همینطوری دارن خرج میکنن. گونه عروسی خیلی خوبی میکنه، خیلی. خدا بالاخره به همون رحم کرد. آره، کم مونده بود بدبخت بشه. بچت شانس آورد. ای بابا تو رو خدا ببخشید، منظورم اصلا این نبود که خوب شد از جمره جدا شد. آخه اون ازدواج که اصلا شدنی نبود. وقتی اومدین خواستگاری منم اینو گفته بودم، گفتم رضایت ندارم. شما اصرار کردین هندان خانم. ای بابا از حرفم ناراحت شدی؟ نه بابا چرا ناراحت بشم؟ اتفاقا منم با نظر شما موافقم. خودتو ناراحت نکن، خدا رو شکر خدا به ما هم رحم کرد. در ضمن من از این شرایطمو خیلی راضیم. به خدا منم. یعنی ما اون موقع با هم میونه خوبی نداشتیم، ولی ببین الان به عنوان همسایه چقدر رابطمون با هم بهتر شده. بله همینطوره. خب دیگه بگذاریم از این حرفا، بیا ببینم چه لباسی رو باید انتخاب کنم. نظر چیه؟ خب تا الان که چیزی به چشممون نخورده. بهتره تو یه کار دیگه بکنی. برو پیش طراح لباس. واقعا راست میگی؟ معلومه، قراره با سینانه را فامیل بشی. تو باید یه لباس خاص بپوشی، لباسی که با آدمای اونجا همخونی داشته باشه. خب آخه من از کجا بیارم طراح لباسو؟ یعنی من نمیتونم، کاری نیست که تنهایی بتونم از پسش بر بیام، مگه اینکه تو کمکم کنی برام پیدا کنی. من برات پیدا میکنم، از اینترنت اسم طراح لباس معروفو در میارم، یکیشو انتخاب میکنم، وقت میگیرم، بعدش هم خواستی با هم میریم. زینبم هست، اونم شغلش همینه، طراح لباسه، کارش هم خیلی خوبه. آره خب میدم اون، هزینش هم کمتر میشه. خب آره بهتره بدمش به زینب، هرچی باشه عروس عزیزمه. تازه تو هم کمک میکنی، نظرتو میدی، همه با هم یه کاریش میکنیم. خب دیگه لزومی نداره که من هیچ دخالتی بکنم. خودت بهترینش رو انتخاب کردی. زینب طرحشو میده، بعدش هم میدوزتش. اصلا میتونه تو رو ببره اون جایی که میشناسه. اون میتونه خیلی خوب کمکت کنه. ای سلام گلتن خانوم، خوش اومدی عزیزم. خیلی ممنون، اومدم موامو رنگ کنم. باش عزیزم، بشین اونجا. دخترا رنگ موی اویا جون رو حاضر کنین. خیلی وقت نیومدی، مگه نه؟ وقت نداشتم گلتن جون. دلم برا تنگ شده بود. مرسی، منم همینطور. باشه گوشی دستتون، کوزه با تو کار دارن. کیه؟ علیه؟ بده من. جونم داداش. کوزه ببخشید داداش، نتونستم زنگ بزنم. عمو سامی حواسش به هم بود، نتونستم برم بیرونم بهت زنگ بزنم. چه خبر شده حالا؟ حرصشو سر من خالی کرد، داد و بیداد کرد، ولی نگران نباش الان آرومتره، همه چی اوکیه داداش. فقط ببین این میدونن خارج از شهر نیستی. حسین آقا هم قضیه عکسو بهشون گفته. علی ببین تو از دهنت چیزی نپره ها، میدونی که کسی نباید جای منو بفهمه. دمت گرم داداش، یعنی انقدر دهن لقه؟ ببین یعنی مبادا یه وقت سوتی بدی. باشه دیگه، تو در چه حالی؟ چطور باشم دیگه، دنبال شرمین کفلو هم دیگه، همش نوچه های داداش بکری دمشون گرم، همه جا دنبالشن. ببینیم حالا چی میشه دیگه، رفتن اون مهد کودکه، ولی از اونجا برده بودن زنه رو. معلومه دیگه، نمیذارن اونجا بمونه. خودش هم بعد از شکایتش گم و گور شده،
عجب عوضیه یا تو بد شرایطی گذاشتت. نه بابا انقدرم بیچاره نشدم، منتظرم شب شه خودم دست به کار میشم. حالا میخوای چی کار کنی پسر؟ چه کارش میکنم دیگه، میخوام ببینم کیو گذاشتن تو قبرش. بذار من بهت میگم داداش، دوست پسر زنه رو چال کردن، مطمئنم فرهاد اونو کشته. گفتی میخوای بری قبرستون؟ آره؟ هر چی میگردیم چی نیست، خالیه داداش. اونو بده من ببینم. اینجا چی نیست برادر من، خالیش کردن، ول کن دیگه، دنبال چی میگردی آخه؟ فهمیدم آقا، اینجا خاکش برهم کرده بود، معلومه قبلا خالیش کردم. ما هم هرچی میگیم به گوش کسی نمیره. چشم آقا بکری، حتما. داداش دنبال نفع که نیستی، تابوتو انقدر پایین چال نمی کنن. تازه چیزی که دنبالشیم قبل اینکه ما بیاییم ورداشتنش. خدا لعنتت کنه، میدونسته ما میاییم، کارش خوب بلده. خوابه، ولش کن. گوش نمیخواد بخوابه؟ به خودش مربوطه، تو کاریت نباشه، بهتر از اینه که زیر دست و پا باشه. خوب بپشونینش، معلوم نشد. روشم چند تا گلمول بکارین، هیچی نباس معلوم بشه. حلش میکنم، مشکلی نیست. آفرین. زود باشین اونجا رو سری پر کنین. غذا رو چرا برگردوندی؟ خانم انگار زود خوابیدن، منم غذا رو برگردوندم. از کجا میدونی؟ چند ساعت در اتاقش بسته است.
اینجا چی کار میکنی پرو؟ من زدت میخوام خانم. بی تربیت، با اجازه کی میای تو اتاق من؟ برو گم شو بیرون. یه لحظه اجازه بدین توضیح بدم. چند سال ازتون گفتم گم شو، دفعه آخرت باشه تا اجازه ندادم میای تو اتاقم. چه خبر شده اینجا؟ پسر یه احمق بی اجازه اومد تو اتاق من. آقا واسه شام در اتاقشونو باز نکردم. اگه دلم بخواد درو وا میکنم، نه خودم وا نمیکنم. اصلا مگه اجازه من دست توئه؟ به چه حقی هو میای تو اتاق من؟ آخه من پوست کلتو میکنم. گم شو از جلو چشام. گفتم گم شو. این چه وضعشه آخه؟ تو شام خوردی؟ نخوردم هنوز. لباستو بپوش بریم با هم بخوریم. بعدش منو میبری حیاتو نشونم بدی؟ باشه. بله خاله هندان، با کمال میل کمکتون میکنم. پس من امشب چند تا طرح میکشم، بعد شما انتخاب کنین باشه؟ یعنی هر کدومو پسندیدین پارچه‌ش هم میخریم و میدوزیم دیگه. دخترم میشه با هم دیگه بریم پارچه رو بخریم؟ بله چرا که نه. زینب جون زیاد طول نمیکشه؟ آخه میدونی که زیاد وقت ندارم، نمونه واسه لحظه آخر. نه خیالتون راحت باشه، انتخاب میکنین، خیاطامون میدوزن براتون، نگران نباشه. وای خدا ازت راضی باشه دخترم، بار بزرگی و از دوشم برداشتی. آخه نه که فرصت کافی ندارم، نمیخوام هول هولکی لباس حاضری بخرم. نه همین امشب طراحیشو شروع میکنم. والا کمک خیلی بزرگی میکنی، از الان ازت خیلی تشکر میکنم دخترم. خواهش میکنم، این چه حرفیه؟ من فردا طرحامو میارم که انتخابشون کنی. ممنونم دخترم، خدا حفظت کنه. بابت همه چی از الان ازت ممنونم، روی ماهتو میبوسم. خدا حافظ دخترم. منم میبوسمتون. چشم به روی چشم. بهت سلام رسون. سلامت باشه. انگار گاوت زایید نه؟ لباس خال هندون افتاد گردنت. نه بابا چه اشکالی داره؟ باورم نمیشه، چطوری میشه آخه؟ وای بابا نمیخوام کوه بکنم که. من با این که قبول کردی کاری ندارم، از عوض شدن اخلاق هندان خانم تعجب کردم. همین امروز صبح خودشو داشت میکش که پلیس ها پسرشو میخواستن، شبش به فکر لباس عروسیه. خاله هندانه دیگه. خب چیزه، حالا کوزه اگه مشکلشو با اون مرد حل نکنه چی میشه؟ یعنی واسه این که دستگیر نشه عروسی هم نمیاد نه؟ نه قبل اون افتتاحیه ماکارام هم هست، باید شرکت کنه. اگه تا اون موقع نتونه مدرکی علیه فرهاد پیدا کنه چی؟ به چیزایی بد فکر نکنی. داداشم کم مونده بود از شر اون راحت شه، نگران نباشین. کوزه دروغای فرهاد و خودکشی نکردن زنشو ثابت میکنه، همینطور اون پسره رو، همه چیو میفهمی مطمئنم. فقط یکم باید صبر کنی، همه چی حل میشه ایشالله. راستش چرا دروغ بگم، اما قبل اینکه عکسو ببینم حرفاتون باورم نمیشد. به نظرم کوزهی باید اون زنه رو پیدا کنه، چون مهمترین شاهد همون زنه است. اون پشت بچه ها زندگی میکنن، هر کدومشون اتاق دارن. اون بالا نگهبان هست؟ تا اونجا پیاده میریم میبینیش، نگران نباش. اون طرف هم ببینیم. انگار از اینجا خوشت اومده. آره خیلی خوشم اومده، جای ساکت و آرومیه، جون میده واسه استراحت. اونجا کجاست؟ اون اتاق ممنوعی اینجاست، مثل همون اتاقی که نباس بازش میکردی، ولی باز کردی و دیدی چه اتفاقی افتاد. اینجا همه میدونن نباس برن سمت اون اتاق. باشه بیخیال، اصلا به من چه ربطی داره؟ به نفعت بیخیال بشی. وای بعد یه ساعت که مخمو خورد برگشته میگه بدم زینب انجامش بده. فکر کن اینا رو نپسندید. اصلا چه بهتر بابا، باید دنبالش میافتادم پارچه فروشی و خیاطی، حوصله نداشتم.
خب البته کاری نداشت، چون میخواستم کمکش کنم، ولی انقدر حرفای چرت و پرت وسطش میزد که رفته بود رو اعصابم، مغزمو خورد. آی این خیلی به من میادا، منم باید بدم اینو برام بدوزن. چه میدونم، شروع کرده بود از ابرو خانم تعریف کردن، انگار ما اصلا اصالت نداریم، شعور نداریم. حالت چطوره؟ مثل یه داماد تنها. نه نه، مثل داماد خوشحال. گونه که آدم درست حسابی نیست، تو هم خودت میدونی، خودشونم میدونن. هیچ وقت نخواستم دامادم بشه، هیچ وقت. فقط به خاطر اصرار تو منم قبول کردم. اگه یه ذره از جدایتون ناراحت بشم، خدا بزنه تو کمرم. ولی وقتی اون از عروسی اونا اونطوری تعریف میکنه، حس خیلی بدی بهم دست میده، حرصمو در میاره. فقط نمیفهمم از سادگیش اینطوری مثل یه داماد تنها، یا اینا همش مال زرنگیشه. نه نه، مثل داماد خوشحال. گفتم گناه داره، زن تنهاست، هیچ دوستی هم نداره، ولی به اینجام رسونده. هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده، اینقدر داره حرف مفت دوست میزنه. میخوای؟ خدا میدونه تا کی باید تحملش کنم. تو به حرفام گوش نمیدی؟ گوش دادم. این موقع شب با کی اسمس بازی میکنی؟ اسمس بازی نمی کنم که، همینطوری دارم نگاه میکنم. آخرین حرفی که زدم چی بود؟ وای مامان. میدونی امروز چی شد؟ چی شد؟ گونه زنگ زد. تو شرکت؟ امروز اصلا شرکت نیومده بود، بیرون بود، از موبایلش زنگ زد. خب دردش چی بود؟ زنگ زده بود بپرسه که آدم پستیه یا نه. میگفتی معلومه که هستی، زدی رو خال خودت. نگفتم. صداش خیلی بد میومد، معلوم بود اعصابش خورد شده، میخواست با یکی درد و دل کنه. کس دیگه ای نبود بهش زنگ بزنه؟ زنگ میزد به بالو جونش، چرا تو رو گرفته؟ پسره یه دیوونه، میگفتی برو به عشقت بگو. حال روز ما رو ببین. به کجا رسیدیم؟ چرا وقتی ازش خوشم نمیاد پاشو به اومده اینجا؟ بگو خواستیم لچه منو در بیاری ها؟ اونا پاشو در اومدن اینجا چون لچه منو در بیارن. نمیخوام کسی که همم خوشش نمیاد، منم خوشم نمیاد، واسه چی باید تو خونه من؟ پدر سخته ها؟ اونا که منو نمیخوان واسه چی اومدن تو خونه من؟ حالا از حرف من سرپیچی میکنی؟ اونا که منو آدم حساب نمیکنن، تو چرا راشون دادی بیان توی خونه؟ چرا راشون دادی؟
مگه من نگفتم نمیخوام ببینمشون؟ باز تو اینا رو دعوت میکنی؟ آره؟ از حرف من سر پیچه میکنی؟ آره؟ آقا نمیخوام مردشون رو تو اون خانواده تو ببرن، نمیخوام رفت آمد کنم، نمیخوام. چرا نمیفهمی؟ الکی داد و بیداد نکن، بیا اینجا ببینم، حرف منو گوش نمیکنی؟ پدر تو در میارم، پدر پدر تو در میارم، پدر تو در میارم، کثافت با خانواده لجنه، نمیخوام ببینمشون. چی شده؟ چی شده؟ چی کار کردیم با خودتون؟ چی کار کردیم؟ آمادشون بریم بیمارستان. بیا جمره، خوابیدی؟ نه، یکم تو حیات میشینم، تو هم بیا. نه، من میخوابم، تو هم بخواب عزیزم، صبح زیر چشات سیاه نشه، گود نیفته. جمره، ببینم به گونه زنگ منگ نزنی ها. نه. خوب بخوابی عزیزم. تو هم همینطور. Yaz gün seninle değişecekse değiştir sana ait. Geri dönülmez o yollara itip mahvetme bizi. Gelmenle sevineceksem gel hadi sevindir beni. Ama bana yetmeyecektir o kesin. Savunmasız anlarında en zor zamanlarında güzel yalanlarından güç aldın ve düşünmedin sonrasını. Kalbim günahsızdı. Yüklendi tüm suçu öyle yazdı. Yazık olmadı, yazık ettin. Sen tarafından bitirildik biz. Kötü bitti hikayemiz. Yazgın elinde yazıldı. Kaderin bir köşesine söz geçmez kadere. Sözünden dönme bana yeter.
Aşk bekletmeyi çok sever, beklerim koca ömür beni. Yazgın seninle değişecekse, değiştir sana ait. Geri dönülmez o yollara git. Mahvetme bizi. Gelmenle sevineceksem, gel hadi sevindir beni. Ama bana yetmeyecektir o kesin. Savunmasız anlarımda, en zor zamanlarımda, güzel yalanlarından güç aldın ve düşünmedin sonrasını. Kalbim günahsızdı. سامی، تو اصلا به فکر لباس عروسی نیستی. فرصت زیادی نداریم، بعد هول هولکی باید بخریم. فردا برو از هر جا که میخوای یه لباس رسمی مناسب بگیر و بیا. الله اکبر، دست این زن. فقط لباس رسمیم کم بود؟ با کچلوار معمولی که نمیشه، تو پدر دامادی. گنهیم خودش اینو گفت. گفت لباس رسمی بپوشی. نه بابا، رو چشم هرچی آقا دستور بدن. فقط از خدا میخوام این عروسی تموم بشه و پسرم به آرزوش برسه. پسرت به آرزوش میرسه یا تو؟ داری کوزه یا میگیری؟ دستگاه تلفن مشترک مورد نظر خاموش میباشد. خاموش هنوز؟ علی گفتی که دنبالش نگردین، 3-4 روز راحتش بذارین، ولش کنین. پسره احمق، اصلا نمیگه شاید نگرانش بشیم. بابا آدم یه زنگی میزنه خبر میده. سامی پاشو پاشو، کازه. پسرم گونه. ببخشید بازم یادم رفت قبل از اومدن زنگ بزنم. خوش اومدی پسرم، خیر باشه ایشالله. اینا رو یادم رفته بود. دیدم چراغا خاموشه، نخواستم مزاحمتون بشم. نخوابیده بودیم هنوز پسرم. چه کار خوبی کردی اومدی، سورپرایزم کردی. کار خوبی کردی عزیز دلم. بفرمایید، اینم امانتیتون. ببینم تو مستی. مستم ها. فکر نمی کردم یه روز همچین سوالی از من بپرسی بابا چون. فکر می کردم فقط بپرسی چطوری پسرم، حالا چطوره. ولی بپرس بابا چون، بپرس ازم، بپرس پسر چه مرکشه، بپرس چی شده، درد چی، ازم بپرس. بپرس چرا انقدر خوردی، دلیل مشروب خوردن چیه، دلت واسه چی تنگ شده. یالا یالا بپرس، بپرس پسرم، نکنه تنهایی. بپرس دلت واسه برادرت تنگ شده. بپرس میخواین با هم دیگه دوست بشین. گونه پسرم، مثلا ازم بپرس دوست داری یه خانواده خوشحال و خوشبخت داشته باشی. بپرس چرا از خونه رفتی. ازم بپرس پسرم چرا از اینجا فرار کردی. همه رو بپرس یالا. برو سر جات بخواب. خب چرا نمیپرسی، نمیخوای جواب منو بشنوی؟ هم؟
بپرس چرا آخه دلت انقدر پره؟ بپرس نکنه از تصمیمت پشیمون شدی؟ یا بپرس از وضعیت فعلی رضایت داری یا نه؟ بپرس نکنه از چیزی مطمئن نیستی؟ یالا بابا بپرس، بپرس از خودت ناراحتی، از اطرافیانت بپرس، بپرس ازم سوال کن. هندان یه قهوه درست کن، حالش بیاد سر جاش. تو چرا اینقدر از من عصبانی؟ واسه این که همیشه تلاش میکردم پسر خوبی باشم، واسه این که بهونه ندادم دستت که کتکم بزنی، واسه این که عصبانیت تو رو من خالی نکردی، کوزه همیشه ازت کتک میخورد یادته؟ ولی من از ترست همیشه یه گوشه میرفتم قایم میشدم. آخه من کار بدی هم نمیکردم، به خاطر این منو هیچ وقت دوست نداشتی بابا. واسه همین کوزه واسه با ارزش شد و من برات بی ارزش. گونه پسرم، بابات که بین شما ها فرق نذاشت هیچ وقت. ولش کن هندان، ولش کن، امشب اومده حرصش رو سر من خالی کنه، منم حوصله ندارم، میرم بگیرم بخوابم. نکنه واسه اینه که هیچ وقت ازت هیچی نخواستم، به خاطر اینکه رو پای خودم وایسادم دوستم نداری؟ واسه اینکه واسه مشکل نساختم منو دوست نداری؟ بسه دیگه بسه، تو ما رو آدم حساب نمی کنی، نه پدر میشناسی نه برادر، همش از پشت بهمون خنجر میزنی، بعد پاشدی اومدی اینجا میگی بابا چرا دوستم نداری، چرا با هم حرف نمیزنی، اومدی ازم حساب پس میگیری بچه. سامی تو رو خدا داد نزد، مگه تو همون نیستی که از برادرت استفاده کردی و بعدم گفتی هری پسر عوضی؟ مگه تو نبودی؟ مگه تو نبودی که نون بچه رو دستش گرفتی؟ تو همونی هستی که همیشه چوب لای چرخ برادرت گذاشتی، نمک نشناس. نمیخواد اونطوری نگام کنی، بچه مچه نمیفهمم همینجا میکشمت. آخه جواب داری بگو دیگه، چی میخوای از جون برادرت، چی میخوای از جون کوزه، چرا نمیخوای اون به جایی برسه، همش خودت، همش خودت، چرا میخوای بدبختش کنی؟ گوش کن به حرفم، خوب گوش کن، اگه روز افتتاح یه غلطی کنی، کار بچه رو خراب کنی، به روح مادرم قسم میخورم به حسابت میرسم، اون موقع حال روزمو باید ببینی. پسرم بذار وسط قهوه درست کنم. اومدم. صبح بخیر. صبح بخیر. برای بردن کوزه تکی نقل اومدیم، ازش شکایت شده. دیروزم اومده بودین اما کوزه هنوز نیومده، خارج از شهره. چی شده؟ اومدن دنبال کوزه. ببینید فرارش به ضرر خودش تموم میشه خانم. پسر من از کسی فرار نمیکنه. پس بگید زودتر بیاد کلانتری، اوضاع را از این خرابتر نکنه. اتفاقا پسر منم از اون یارو فرهاد شکایت داره، از اونم بازجویی کردین؟ ما به اون کاری نداریم. کوزه بیگناهه، بهش افترا زده. کوزه تکی نقلو تو هستی؟ نه من گونه ایم، برادرم کوزه. چی شده؟ کارت شناساییتون لطفا. دیروزم اومده بودن. ممنونم، مجبورم دوباره گزارش بدم که تو خونه نبوده. این دومین باری که اومدیم و پسرتون نبود. در جریان باشید، هر جا دستگیر بشه به زورم که شده به کلانتری منتقل میشه. خواستم خبردار باشید. این کارش حماقته، بگین خودشو تسلیم کنه. اگه کوزه پسر منه از کسی فرار نمیکنه.
بله. چطوری؟ کوزی؟ داشتم از نگرانی میمردم، دیشب زنگ نزدی. نه خوبم، نگران من نباش، چیزی نشده. مشکلی نیست که. نه نه. عمو حسین خیلی شاکی شد؟ نه بابا، اتفاقا دیشب علی هم اینجا بود. نمیدونی بابام چقدر عوض شد، اگه میذاشته میرفت دنبال فرهاد یه اکیپ خیلی خوب میشدی. جات خالی بود. که اینطور؟ آه. پس اونم به زور قاطی داستان کردیم. تو چی کار کردی؟ والا این قضیه خیلی پیچیده است زینب. خیلی میترسم به یکی از شما آسیبی برسونه. تو فعلا آفتابی نش رو پیداش میشه. منم واسه همینه که اونجا پیدام نمیشه. اگه رد پایی ازش پیدا کنیم. الو زینب عزیزم، ببخشید علی پشت خطه، میبوسمت. باش عزیزم، منم میبوسمت، خیلی مواظب خودت باش. باش عزیزم، نگران نباش فعلا. الو الو گوش کن ببین، لطفا به جمرم بگو تا این یارو دستگیر نشده مواظب خودش باشه. باشه، کار نداری؟ خداحافظ. جونم داداشی. چه میکنی داداشی؟ بغله بپن. نپاشی، درگیر کاریم دیگه. رفتی دنبال مامانت اینا؟ نه تو راهم، هواپیماشون یکم دیگه میشینه. عجب گیری افتادیم ها. مرد شور این شانس رو ببر، آخه واسه مراسم خواستگاریت نیست. خب عروسی میای داداشم، نگران نباش. نه آخه اینطوری نمیشه که. بسر. تو فقط کارا رو ردیف کن که تو افتتاحیه باشی، به چیزای دیگه هم فکر نکن، بی خیال. این که معلومه اگه من نباشم افتتاحیه در کار. آفرین. نیای پیش شکیب اونجو خیلی بد میشه. گونه ام از خداشه. دقیقاً. نه تو نگران نباش، حتما میام. یه دونه ای دور دونه ای. چیو نگاه میکنی؟ ده نگاه نکن، حرفتو بزن، شروع کن به قر زدن. بگو باز کوزه درد سر ساخته. بگو فرهادو، بگو کارای منو، بگو این چه وضعشه اون چه وضعشه، شروع کن. خجالت نکش بگو. دیشب که خالی نشدی، تا صبح نشستی با مامانت زرزر کردن. تو چی میخوای آخه؟ جونم از چی میخوای؟ سامی بچم یه کلمم نگفت. ببین من ذات اونو میشناسم، من از نگاش میفهمم اون چی میخواد بگه. الله اکبر. خیر ایشالا. این دیگه کیه؟ آه خوش اومدی دخترم، خوش اومدی، بیا تو. سلام. خوش اومدی. خوش اومدی. منو ببخشید، بی خبر اومدم، دنبال یه فراری میگردم. جالبه که امروز همه دنبال فراری هند. چی شده؟ اینجا چی کار میکنی؟ دیشب اصلا نخوابیدم، همش دنبالت بودم، کم مونده بود نصف شب بیام. چرا به تلفنم جواب نمیدادی؟ بعدن صحبت میکنیم، بذار لباسامو بپوشم بیام. باشه. شما خوبی؟ خوبم، خیلی خوبم. شما چی؟ منم الان حالم خوب شد. من برم یه صبحونه درست کنم، همگی با هم دیگه صبحونه بخوریم، خوبه؟ باشه سامی جان. نمیخواد، من دارم میرم. زحمت نکشین، ما میریم بیرون. باشه، به سلامت. خداحافظ. دختر عزیزم، همیشه با هم دیگه خوب باشیم، خدا شما رو از چشم بد دور کنه. آمین. قربونت برم. بفرمایید آقا. خاله نعمت؟ بله.
نشناختی منو؟ بروک؟ پسرم چقدر بزرگ شدی، واسه خودت مردی شدی. عزیزم بگو ببینم چطوری پیدام کردی؟ چند روز دنبال خدمتکارای اون موقع خونمونم، آدرس تو رو از شرکت بیمه پیدا کردم. چه خوب شد اومدی، منم خیلی خوشحالم. بیا تو پسرم، بیا عزیزم، بیا تو. چیزی میخوری برات بیارم؟ آره؟ نه خاله نعمت، ممنون. بیا تو هم بشین، زیاد وقت ندارم. میخوام باهات حرف بزنم، یه چند تا سوال ازت دارم. خیر باشه. یکم از گذشته حرف بزنیم. از قصر سینانر؟ میدونی بعد بیمارستان یه راست از اینجا رفتم. میخوام بدونم بعد اینکه رفتم چه اتفاقاتی افتاد. دیشب اومدم تو محلمون، یه جایی هست که بچگیامون توپ بازی میکردیم، ماشین گذاشتم اونجا، اصلا حس رانندگی نداشتم، همینطوری پیاده اومدم تا خونه. مست بودی؟ بیا دیروز کلن فراموش کنیم. باشه، منم موافقم. ازت معذرت میخوام، این اواخر روزه سختی رو پشت سر گذاشتم. من شرایط تو درک میکنم عزیزم، دیروز روز بدی بود، بهتر دوتاییمون همه چیز رو فراموش کنیم. خیلی دوست دارم. منم دوست دارم. زندگی همه خدمتکارای اونجا بعد آتش سوزی عوض شده. خسارت همشونو دادن و از خونه بیرونشون کردن. کادر خدمتکارا رو عوض کردن. میخواستن بگن خدمتکارا مقصرن تا اینجوری شک و شبه ها از بین بره. آره، از طرفی هم خواستن کسی نمونه که در جریان اتفاقا باشه. خواستن رازشون فقط تو خانواده بمونه. از این خانم چیز دیگه دستگیرت نشد؟ نه. بی خودی خودمونو درگیر کردیم، بی خودی اون همه حرف به هم زدیم، منم باریشو نسبت به خودم بدبین کردم. یه چیزی رو قایم میکنن که بابات میدونه ولی تو در جریان نیستی. بانو کم مونده بود همه چیو بگه اگه گناهی نیامده بود. خیلی نزدیک شده بودم. پس گناهی هم از همه چیز خبر داره؟ آره؟ از من میترسن، تو رو هم برای همین از خودشون دور کردن. ببین، به جای اینا باید از عروسیتون خبر می نوشتن، تو رو از بازی بیرون کردن. بی خیال این قضیه نشو براک، موضوع بزرگی در میونه، منصرف نشو. حالا که گنه‌ام می دونه، ما هم باید تعاطوشو در بیاریم به هر نحوی که شده. کدوم یکیشون بکریه؟ هیچ کدوم. خب پس کجاست؟ نمیدونم، لابد یه جایی همین وراست دیگه. ای جان، داداشمو ببین، این بیزینسمنا شده، عالی شدی داداش. برو تو همینجا نزدمت. پسر چقدر کشش میدی؟ معلومه کشش میدم. آخه این چه کاریه؟ چرا این دختره رو برداشتی و بردی اینجا؟ خب قرار بود با همدیگه بریم، چند روز پیش حرفش هم زدیم. تو که زنگ زدی لباس خواستی برات آوردیم، حالا من اومدم، اگه چی شده؟ خوب غلطی کردی. یه دقیقه بچرخ،
بذار این یقت کج شده درست کنم. آها. انگشتارم انداختیم به سر؟ آره دیگه. میگه دمت اصرار کرده ولی چرت میگه. ببین یه هیئت شدیم رفتیم خواستگاری دختره، اونا هم دخترشونو دادن، از خداشون باشه. بعد یه انگشتر مینداختیم دیگه، آخه رسمه. نمیشه. حالا که شده خودتو لوس نکن دیگه، اصلا کار خوبی نکردی. ای وای خدایا، حالا که اومدم چرا اینجوری میکنی گوزی؟ ای بابا بسته دیگه تو هم، انقدر کل کل نکنین، به اندازه کافی اونجا استرس میگیرین. اوه بیا داداش، زنگ زد. الو علی چه خبر؟ هیچی، سلامتی گناهی، حاضری منان را میافتیم. خیر ایشالله، کیه این موقع؟ ترافیک هست ولی میرسیم، نگران نباش. کسه از سفر برگشته؟ آره برگشته، مگه بدون داداشمون میشه؟ باید میومد تو افتتاحیه دیگه، اون نباشه کی باشه؟ برگشته. خیلی خوب، پس اونجا میبینمتون. دمت گرم، خداحافظ. خب تا دیر نشده بهتره بریم. سامی، سامی، درو بکردم اینو گذاشته بودن، نمیدونم کی اینو گذاشته رفته. فرهاد جایی داری میری فرهاد؟ با هم دیگه میریم. ای؟ آره میریم یکم دیگه خوش بگذرونیم. پس کارت چی میشه؟ تو نگران نباش، شما منتظر داخل من باشه. این هفته میخوام اینجا بمونیم. ولی من دادگاه طلاق دارم. میدونم، اول اونو حل میکنیم، با هم میریم محضر، وکیل کوزیو کنسل میکنی، بعد به وکیل من وکالت میدی، فهمیدی؟ اینطوری پرونده تو رسیدگی میکنه، وقتمونم هدر نمیره. باشه، مثل اینکه تو فکر همه چیو کردی. آفرین. برای من خرگوش میفرستی؟ دارم واسه خدمتت میرسم. باشه پسر، آروم باش، عصبی نشو. گوزی ببین فرهاد چی فرستاده، منظورش اینه میدونه کجایی. این دفعه که من این بیشرف رو گیر بیارم به خدمتش میرسم. یه دقیقه صبر کن ببینم، منو ببین، آدم جلوی دوست دخترش از این حرفا میزنه؟ من دوست دخترش نیستم، من جمرم، یه دوست معمولی. خیلی خوشبختم جمره. منم همینطور. خونمونم فرستاده. این یارو خیلی تنش میخوره، علنن میگه بیا منو بکش. آره داداش همینه، علنا منظورش همینه، میخواد که بزنی بکشیش بیافتی گوشه زندون. خودش تو قبرستون هم همینو گفت دیگه. تو کدوم قبرستون؟ باش حالا، تو دیگه تو همه چی دخالت نکن. زود باش، باید هر چه سریعتر بریم اونجا ببینیم چه کار میتونیم بکنیم. یه دقیقه وایسا، اول یه نفس عمیق بکش. خب آروم شدی؟ تو مبارزات هم زود از کوره در میرفتی، انگار یارو داره با هات بوکس بازی میکنه. بپا داداش، اگه میخواست حمله کنه میکرد، اون میخواد موشو گربه بازی دراره. باشه ولی من دارم واسهش، گربرم نشونش میدم، موشم نشونش میدم، خرگوشم نشونش میدم. ببین این یارو هدفش اینه که به هر نحوی بندازتت زندان، پس تو نباید تسلیمش بشی.
چون امروز افتتاحیه است، هدفش اذیت کردنته. خب بالاخره که دستم بهش میرسه، مطمئنم که یه روزی پیداش میکنم. به من اعتماد کن، افسرشو میکشم. داداش شنیدی که خیالت راحت باشه، کسی که تو تولد جمره اون کارو کرد خدا میدونه تو افتتاحیه چه کارا که نکنه. خب خدا بزرگه، خواهیم دید. من تو ماشین منتظرتم. باشه عزیزم. ما هم داریم میاییم. کوزکم برای مراسم میاد، به پلیس خبر بده بیان اونجا. آره برای محکم کاری نمیتونیم سهل‌انگاری کنی. معلوم نیست اون فرهاد میخواد چی کار کنه، فهمیدی؟ باشه ممنون. گونه زود باش، دیرمون باشه. شد باشه مامان جان، بجام دیر شد. اومدم پسرم. اینه چی کارش کنیم؟ سر راه توی یه پارکی ولش میکنیم، گناه داره تو قفس بمونه. سامی باشه، فقط بجنبی. سامی بودا دیر شد. بودو بجنب دیگه. از وقتی شروع به این کار کردیم هدفمون فقط محصول با کیفیت دادن نبود، چون میدونستیم متفاوت بودن امتیاز بزرگیه. تلاش کردیم متفاوت باشیم. ساعت جلسه همو عوض کردی؟ فقط یه ساعت عقبتر انداختمشون. به همین دلیل نوآوری همیشه شعارمون بوده، استعدادهای جدید و حمایت کردیم. تو گفتی اون بیاد؟ سعی کردیم که تجربه هامون رو در اختیار جوان ها بگذاریم و به این ترتیب تجربه هامون رو در اختیار همه گذاشتیم و محصول جدید ماکارام رو به محصول ماکارای خودمون اضافه کردیم. شما منتظر کسی هستین؟ با افتتاح این محصولمون دوست جوانمون رو به اینجا دعوت میکنم. خیلی عالیه، خیلی عالیه. امید به موفقیت باشه. بانو بیا. خیلی عالیه. واسه من لطفا مطمئن نکن بسر. کوزه خیلی خوشحالم. آقای کوزه لطفا میتونید در مورد کارتون برامون توضیح بدین؟ آقای گنه شما هم لطفا توضیح بدید در مورد کارتون. شما هم صحبت کنید. خدا از چشم دورشون کنه. بفرمایید. خیلی تلاش کردیم. خب تو این مدت کوتاه خیلی مشکلات زیادی رو پشت سر گذاشتیم. این چیز یعنی من تو جمعیت ببخشید زیاد نمیتونم صحبت کنم. آخه میدونین شما هم یکم اونور رو نگاه کن دیگه. خب میگفتم این واسه ما خیلی مهمه، چون اولین دکمونه. خیلی خوشحالیم، هیجان زدم دیگه. شما ببخشید، ناراحت نشدین که ها؟ یعنی بالاخره کار اولمونه دیگه، دکمونم یعنی زدیم. البته اولیشو، البته واسه ماکارا هم اولینه. تو ماکارا پیشرفت کردیم و خب میدونید ما به یه مارک خیلی بزرگتر تبدیل شدیم. ماکارا هم زیر نظر اون شرکت و با همون روند قبلی ادامه پیدا میکنه. ممنون. تبریک عرض میکنم، ایشالا به خیلی شادی. خدا رو شکر ما تونستیم. اسم چی بود؟ جلوی آقا شکیب و آقای ارسین از این کار سربلند بیرون بیاییم و این کار ما رو خیلی خوشحال میکنه، افتخار میکنیم.
ایشالله که همه چی به خیر و خوشی پیش بره. مبارک باشه. تبریک میگم. تبریک میگم. مرسی. مرسی. خیلی عالیه. ان شاء الله موفقیت باشه. مبارک همه باشه. موفق باشین همیشه. مبارک باشه. ان شاء الله به خیر و شادی. مبارک باشه ان شاء الله. مرسی. آه. مبارکه مبارکه. به امید موفقیت های بیشتر در آینده. هورا! مرسی مرسی مرسی. خیلی عالیه. خیلی عالیه. مبارک باشه. حتما اتفاقای بهتری میفته. موفق باشی. مبارک باشی. موفق باشی. خیلی خوشحال شدم. کوزه ها. کوزه کوزه بودو. ببخشید من یه دقیقه میرم دستشویی برمیگردم. به کسی کوزه بودو بودو دیگه. بهتون تبریک میگم. بپر بالا. مرسی جوان. تو از آدمای داش بکری؟ نه من براک چتال جلی هم. تو آسمونه دنبالت بودم، اینجا پیدات کردم.